سلام. یونس هنوز اینجایی که؟ سلام. نرفتی تو؟ 2-3 روزه اینجایی. کسی نیومد نگهبانی رو تحویل بگیره. هر چقدر زنگ میزنم جواب نمیدن. خب دوباره زنگ بزن. تو نزدیک به 60 ساعت اینجایی. چیه گردنت درد میکنه؟ نه چیزی نیست، اندونم درد میکنه. ماشینت خراب شده؟ نه با بنزین تمام کردم. یه مسکن بخور. خوردم. چی خوردی؟ استامینوفن. چیه؟ ژلوفن، نووافن. صبر کن الان برات میارم تو ماشین دارم. یونس حاجی زنگ زده به مهندس گله کرده، گفته که تو اینجا به سگا غذا میدی، حواست باشه. من باید برم. نگی من گفتم. الو سلام. آره اتاق نگهبانی روبروش. آره باشه بیا این قرصو بخور. ببین سیگار بکش، دودشو نگه دار تو دهنت، اینجوری خوب میشه دردش. بیا اونم سیگار. سیگار نمیکشم. پرستو هستن؟ نرفتن. راست میگی؟ بله. اینا حس میکنن. توی مستند دیدم پرنده حسشون خیلی قویه. اینا رفتن، تو چرا موندی؟ خطرناکه. کسی نیست جای من بمونه. خب نباشه. میخوای اینجا بمونی؟ زلزله اصلی تو راهه. نمیخوای خونه بری؟ من که دارم دست زن و بچه ها میگیرم برم روستامون. اونجا امن‌تره. کسی منتظر من نیست. زلزله بیاد دونشون خراب بشه چی؟ چه کاری از دست تو برمیاد؟ اومد. بنزین آورده برام. سلام. دستت درد نکنه. آقا همه مردم تو صف بنزینن. از الان دارن دارو و کنسرو میخرن. از ترس. دارو هم داری؟ آره آقا. شماره‌مو داری که زنگ بزنی سریع برات میارم. دمت گرم. آقا امروز تو اینترنت دیدم میگن بعد زلزله آتشفشان فعال شده انگار. میگن که از نوک قله دود اومده بیرون. راست میگی؟ آره آقا خودم امروز ویدیوشو دیدم. ماشین تو اینه؟ آره. بیا دستی برسون. دمت گرم. باش. صف بنزین خیلی شلوغ بود. بیشتر مصرف داریم که باید این بله باید پیش بینی میکردیم. پیش لحظه 2 شب پیش یکی از نشونه هایی که ثابت میکنه پیش بینی ها درست بوده. خب البته که اتفاق خاصی نیفتاده. کارشناسا قبلا همه این چیزا رو پیش بینی کردن. این ماجرا رو خیلی وقت همه میدونن که در روی گسل قرار داره و اتفاق خطرناکیه. اما چیزی که هست اینه که هنوز خبری نیست، اتفاقی نیفتاده. آقای دکتر خب باید به اطلاع مردم برسه تا از رفت آمد و غیر ضروری خودداری کنن. من توی همین برنامه برای شنونده‌های عزیز عرض کردم که برنامه هشدارا رو جدی بگیرن و خاطراتم همین میگن که زلزله میتونه پیش درآمد یه زمین لرزه اصلی باشه. اما خود همین مسئله جای بحث داره چون 100% نمیشه گفت که تمام این پیش‌بینی‌ها درسته یا نه. الان داریم می‌بینیم که مردم یکم بیش از حد ترسیدن. هجوم آوردن به مغازه‌ها، داروخونه‌ها و خودروهای.
کارش نمیشه کرد. سیمبر از زیر شرط شده. دونه رو خراب کنم. خب بگو چی کار کنم دیگه. خودت میدونی. مشکلیه که اکثر ما اونو تجربه کردیم که وقت رو دندان درد معمولا مشکلیه که اکثر ما اونو تجربه کردیم که وقت و بی وقت ممکنه دوچارش بشیم و بعضی وقتا هم دسترسی به درمان پزشک و درمانگاه نداریم و مجبوریم درد رو تحمل کنیم. تو این ویدیو من میخوام 2 تا دستور گیاهی ساده برای درمان فوری دندان درد، التهاب و حتی عفونت لثه بهتون آموزش بدم. آقا یونس آقا یونس بله خانم ایمانی. ببخشید خانم دکتر گفتم فشار آب خیلی ضعیفه، میشه یه نگاه بهش بندازی؟ زنگ زدم تعمیرکار بیاد. خودم هم نگاه میکنم. چشم. ممنون. خواهش میکنم. خانم ایمانی برق اسم ساختمون رفته. خانم ایمانی.
سلام، خوبی یونس؟ سلام. ببخشید دیر شد و بدقول نیستم. بابا مردم ترسیدن، همه میخوان کارشون زود تموم بشه. کردنت درد میکنه؟ نه دندونم. پیاز بپز بذار رو دندونت. دخترم آنیتا اینجا بمونه، من برم و بیام. باش. هرچی اصرار کردم خونه بمون نموندش. اون چرا قوه رو میدی به من؟ بیا. مرسی. چی گوش میدی؟ هیچی. اینو گذاشتم که کسی با هم حرف نزنه. دندون شما خیلی درد میکنه؟ نه. اینجا هم لرزید؟ آره. شما هم ترسیدین؟ اما من نگران مامانم هستم. اما بابام نمیذاره بهش زنگ بزنم. خیلی وقته. منم نگران پرستوها. اینجا بالای راه پله لونه دارن. وقتی زلزله اومد رفتن. شاید هم قبلش رفتن، نمیدونم. چرا نبردینشون خونتون؟ کسی نبود ازشون مراقبت کنه؟ نه. حتما پرستوها از اینجا کوچ کردن و رفتن. شاید الان در حال خونه ساختنن. شاید. مثل این گربه شاید دنبال یه خونه جدید میگرده. بذار بهت نشون بدم چی پیدا کردم. چقدر نازه، چقدر کوچولوه. میشه نازش کنم؟ آره. وای خدا چقدر تو خوشگلی. خیلی ناز و خوشگله. کاش مال من بود. مال تو. واقعا؟ آره مال تو. ولی بابام نمیذاره نگهش دارم. من با بابات حرف میزنم. مرسی. میخوای بغلش کنی؟ آره. بیا. خدایا تو چقدر نازی، تو چقدر خوشگلی. اصلا همین الان میرم با بابات حرف میزنم. مرسی. خدایا
خیلی خوشگلی. مثل این مشکل اساسی داره. یه چند تا قطعش هم باید عوض بشه. این وضعیتی هم که پیش اومده یه زلزله بزرگ تو راهه بعید میدونم جایی باز باشه. سعیمو میکنم. فقط اگه ممکنه یکم سریع‌تر اون فاکتورش هم برای من بفرست. حالا از ایناش زیاد مهم نیست. راستی من اینجا یه دونه گربه پیدا کردم، دادم به دخترت. خواهشم بذار نگهش داره، باعث میشه از تنهایی در بیاد. تا قبل از اینکه زمین لرزه بیاد شاید نگهش نمی‌داشتم، اما الان موردی نداره. آقای یونس سلام، شما آقای یونس هستی؟ سلام، من از طرف آقای مهندس اومدم. مهندس؟ بله. بفهم. فقط اجازه بدید من وسیله هامو جمع کنم. این تلفن همش زنگ میخوره ولی وقتی میخواد جواب بدی صدا نمیاد. از این برم زنگ میزنیم میگه مشترک مورد نظر در شبکه موجود نمیباشه. دوربینای زیرزمین قطع شدن. پمپ هم یه قطعش خراب شده. تعمیرکار قراره بیاد درست کنه. این چراغ شارژی اگه تموم شد شارژش یه فانوس نفتی اینجا هست. یکم نفت توشه. نفتش تموم شد میتونی از انبار برداری. مراقب باش اونجا تاریکه. اون طرف هم دوباره تاریکه. مراقب باش وقتی داری میری اونجا. کاری نداری؟ سلامت، خداحافظ. خداحافظ. مصطفی قطره چشمو گرفتی از دارخونه.
ببخشید اسم شما چی بود؟ من کوچیک شما مصطفی. آقا مصطفی شما تو خونه کسی منتظرت هست؟ بله. مادرم.